بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الامین محمد وعلى آله وصحبه اجمعین و من تبعهم باحسان الى یوم الدین. بینندگان عزیز و گرامی، سلام الله علیکم و رحمته و برکاته. باز هم با قسمت جدیدی برنامه قهرمانان خدمت شما عزیزان هستم. البته در این برنامه به یک دیگری از قهرمانان تاریخ درخشان اسلام خواهیم پرداخت و ایشان را خواهیم شناخت. بدون شک در این عصر پرفتنه که ما زندگی می کنیم، تهاجم فرهنگی شرق و غرب بالای امت اسلامی چنان تأثیری منفی کرده است که جوانان مسلمان، فرزندان مسلمان، این قهرمانان ساختگی فیلم های هالیوود و بالیوود را قهرمان فکر میکنن و ایشان را الگوی خود قرار میدهند. سعی میکنن که مانند آنها لباس بپوشند، مانند آنها راه بروند، مانند آنها حرکت کنند، مانند آنها حرف بزنند. تعداد هم این فوتبالیست ها را فکر میکنند شاید همینها ابرمردی است که باید از ایشان تقلید کرد و ایشان را الگو گرفت. اما فراموش کردند که ما در تاریخ درخشان اسلام ابرمردانی داشتیم که دنیای شرق و غرب را به لرزه درآوردند. حکومت‌ها و امپراتورهای آن وقت را زمین بوس کردند. مردی که ما امروز، قهرمانی که ما امروز در موردش صحبت می کنیم، موسی ابن نصیر نام دارد. موسی ابن نصیر رحمه الله والی افریقا بود، خصوصا شمالی افریقا که امروز کشورهای مراکش، تونس، الجزایر، لیبی، این کشورها را شامل می شود. والی این خطه از زمین جهان اسلام بود و او فاتح اندلس نیز گفته می شود، زیرا در زمان ولایت او بر افریقیا مسلمانان به سرکردگی طارق ابن زیاد بالای اندلس حمله کردند، بالای هسپانیای امروزی حمله کردند و تا قلب اروپا دین اسلام را رسانیدند، فتوحات اسلامی را گسترش دادند. این قهرمان ما به تاریخ 19 هجری، به تاریخ 19 هجری یعنی در اوائل قرن اول هجری به دنیا آمد. در یکی از قریه های فلسطین البته به دنیا آمد و در همان کودکی قرآن کریم را حفظ کرد و مبادی علمی را آموخت. بعضیا میگویند که او غلام آزاد کرده یک خانم بوده است در منطقه لخم از قبیله بنو تمیم میگویند و بعضی هم آمدن گفتن که او پدرش غلام آزاد کرده خالد ابن ولید بوده. به هر صورت این جوان، این قهرمان ما در فلسطین به دنیا آمد در یک خانواده مسلمان، قرآن کریم را حفظ کرد، علوم ابتدایی را آموخت. پدر و مادر این قهرمان ما، البته نکته ظریفی است باید اشاره بکنم، پدر و مادر موسی ابن نصیر که قهرمان امروزی ماست، پدرش نصیر هست، مادرش هم، پدر و مادر هر دویشان در جنگ یرموک از طرف مسلمانان شرکت کردند. پدرش از نزدیکان معاویه ابن ابی سفیان رحمه الله بود و حتی میگویند که او را به عنوان فرمانده پلیس دمشق انتخاب کرده بود و بعضیا میگویند که فرمانده محافظین معاویه رضی الله عنه پدر این ابرمرد ما بود. مادرش هم در جنگ یرموک از سوی مسلمانان شرکت کرده بود
مادرش یک حکایت جالبی میکند. میگوید ما در جنگ یرموک شریک بودیم. یک لحظه از لحظات جنگ را حکایت میکند که مسلمانان کمی رو به عقب رفتن، عقب نشینی میکردن. اینجا یک فرد از افراد مسلمانان، یک عسکری از لشکر مسلمانان به دست دشمن اسیر شده بود. من دیدم یک کافر و یک دشمن این مسلمان را اسیر گرفته است و با خود کشان کشان به سوی خیمه خودشان میبرد. این خانم میگوید من رفتم از عقب و یک چوبی را گرفتم، از عقب رفتم به سر این مشرک زدم. این مشرک همانجا افتاد و من با آن مرد مسلمان این مرد کافر را کشتیم و سپس برگشتیم. از این دو مجاهد، از این دو قهرمان، از نصیر و خانمش، دو کسی که در جنگ یرموک از سوی مسلمانان اشتراک کرده بودند، فرزند به دنیا می آید که باید او قهرمان باشد و واقعا او یکی از قهرمانان واقعی تاریخ اسلام هست، موسی ابن نصیر رحمه الله تعالی. موسی ابن نصیر رحمه الله، اگر ما تاریخ را برق بزنیم و در مورد این ابرمرد بخواهیم بدانیم، مورخین در وصف این، در مدح این فرمانده بزرگ از فرماندهان جهان اسلام و تاریخ اسلام قلمشان عاجز می آید، تعابیر و بلاغت و فصاحتشان عاجز می آید. چون موسی ابن نصیر کسی بود که اسلام را تا قلب اروپا رساند، فتوحات اسلامی را تا قلب اروپا گسترش داد. موسی ابن نصیر کسی بود که در اندلس، در هسپانیای امروزی، بیرق اسلام را غرس نمود، بیرق اسلام را در آنجا به اهتزاز درآورد که بعد از آن تا 800 سال، تا 8 قرن مسلمانان بر اندلس و بر هسپانیای امروزی و کشورهای اروپایی در قلب اروپا حکومت کردند و برای اروپاییان تمدن و فرهنگ را آموختند. امروز که جوانان مسلمان این اروپایی ها را برای خود الگو قرار میدن، خبر ندارند که پدران اینها را هم قهرمانان مسلمان همانند موسی ابن نصیر و طارق ابن زیاد و هزاران قهرمان دیگر با آنها انسانیت و فرهنگ و تمدن را به ایشان آموختند. موسی ابن نصیر تنها یک فرمانده جنگی نبود. او تنها در میدان معرکه و نبرد از خود مردانگی نشان نداد، بلکه در میدان سیاست، ذکاوت، هوشیاری نیز از خود قهرمانی هایی بجا گذاشت که امروز ما نیاز داریم که سیاست آنها را دنبال بکنیم، ذکاوت و فهم آنها را دنبال بکنیم که آنها چگونه در میدان معرکه نبرد می‌کردند و چگونه در میدان سیاست بازی می‌کردند و چگونه مناطق ناامن و متزلزل را رفته مستقر می‌ساختند و چگونه ملت‌های سرکش را تابع می‌کردند. تمام این خوبی‌ها و تمام این خصلت‌ها در قهرمان این برنامه ما که موسی ابن نصیر هست موجود بود. موسی ابن نصیر از نزدیکان عبدالعزیز بود. عبدالعزیزی که ما در مورد فرزندش عمر ابن عبدالعزیز در قسمت‌های قبلی این برنامه صحبت کردیم. او دوست خاص، مشاور خاصش بود. وقتی که به مصر رفت، موسی را همراه خود برد. موسی در مصر از خود ذکاوت نشان داد، از خود توانمندی نشان داد که واقعا میتواند که یک مشاور خوبی باشد، یک وزیر خوبی باشد و در نهایت یک رهبر خوبی باشد، یک فرمانده خوبی باشد. در میان مردم مشهور شد که موسی ابن نصیر مرد سیاست هست، مرد خرد هست، مرد فهم و فراست هست. اینجا ولید بن عبدالملک دید وضعیت در عراق چندان خوب نیست. برادر ولید بشر در آنجا والی بود. موسی را فرستاد نزد بشر تا به عنوان وزیر و مشاور
در کنار بشر اوضاع عراق را درست بکند. وقتی موسی ابن نصیر به عراق می رود، اوضاع را به گونه درست و مستقر می کند که مردم فکر میکردن شاید والی عراق موسی ابن نصیر باشه، در حالی که والی عراق بشر ابن عبدالملک بود، نه موسی ابن نصیر. خب بعد از یک مدت دوباره نزد عبدالعزیز برمیگرده و عبدالعزیز خودش که والی مصر هست موسی ابن نصیر را به عنوان امیر به سوی افریقا و یا شمالی افریقا بگوییم بهتر است، شمالی افریقا امروز گفته می شود، به سوی شمالی افریقا، کشورهای مراکش امروزی، لیبی، تونس، الجزایر، همین مناطق البته به عنوان شمالی افریقا گفته می شود، به این مناطق این را فرستاد. مردم مراکش، مردم مغرب به شکل عموم اسلام را درست نفهمیده بودند. فتوحات اسلامی آنجا رسیده بود اما آنها بار بار سرکشی میکردند، مرتد میشدند، باز بالای مسلمان ها حمله میکردند، باز بالایشان مسلمان ها غالب میشد، پس مسلمان میشدند. در همین کشمکش بود، یعنی اوضاع در آنجا مستقر نبود. به همین سبب موسی ابن نصیر را به آنجا فرستادن به عنوان والی و امیر. وقتی که به آنجا میرسد در اولین سخنرانی خود میگوید که ای مردم، من هم مثل شما یکی از فرزندان اسلام هستم. اگر از من خوبی دیدید که من خوبی کردم، کارهای امارت و ولایت را درست پیش بردم، الحمدلله، شما هم شکر خدا را بجا بیارید. هر وقتی که دیدید که منحرف شدم، کار غلطی انجام دادم، اشتباه کردم، فراموش نکنید که من را متوجه بکنید، مانع من شوید. این یکی از خوبی های یک فرمانده موفق همین است که انانی نباشه. درست است؟ با تمام توانمندی هایی که داشت متکبر و مغرور نبود. میخواست در تمام امورش با مردم مشوره بکنه، از فقها، از علما، از تجربه دارها استفاده بکنه. بعد از این سخنرانی دید که اوضاع مغرب بازم خوب نیست. هر وقت سرکشی می شود، تمرد صورت می گیرد. او به این نتیجه رسید که دو چیز باعث شده این مردم سرکشی می کنند. یک این که هر شهر و منطقه‌ای که فتح می شود و به قلمرو اسلام داخل می شود، مسلمان ها پیش می روند، در آنجا به جای خود کسی را نمی گذارند. اینها پس دوباره سرکشی می کنند و تمرد می کنند. برای این کار هر شهری را که فتح می کرد از متمردین دوباره می گرفت. وقتی که به شهر بعدی حرکت می کرد در این شهر محافظین می گذاشت، امیری می گذاشت، محافظینی می گذاشت، تعدادی از لشکر را آنجا می گذاشت تا اوضاع این شهر مستقر بمانه، دوباره خطر سرکشی و تمرد از طرف آنها باقی نمانه. یک کار این را کرد. کار دوم، دید که مردم مغرب به زور یعنی به اسلام داخل شدن. وقتی که مسلمان ها شهرهایشون را فتح کردن، مسلمان میشوند، باز مسلمان ها که ضعیفتر شد پس کافر میشوند. برای این کار، برای حل این معضل و این مشکل، از دمشق، از شام، از حجاز علمای تابعین را دعوت کرد. از خلیفه مسلمانان خواست که علما به اینجا معلمین فرستاده شود تا به فرزندان شهرهای نوفتح شده مغرب دین اسلام را بیاموزند تا مردم دین را خودشان بشناسند. وقتی که مردم دین را شناختن دیگه نیاز به چیزی نیست، آنها خودشان نه تنها علیه حکومت اسلامی و خلافت اسلامی سرکشی نمی کنند بلکه خودشان سپاهیان اسلام می شوند. پس این معلمین از حجاز و دمشق، از شام خواسته شد در افریقا و این معلمین برای فرزندان مسلمانان علم و دانش را آموختند. این گونه جهل برطرف شد و اوضاع مغرب مستقر شد. در قیروان وقتی که بود اعلان آمادگی کرد که اندلس را فتح بکند. به مردم قیروان گفت اگر شما همراه ما باشید به خدا قسم یاد میکنم که من دین اسلام را تا قلب اروپا میبرم. پس فتوحات اسلامی در
مغرب زمین، در شمال افریقا، شهرهایی که از دست رفته بود یا شهرهایی که قبلا مسلمان ها فتح نکرده بود کلا به تصرف مسلمانان در زمان موسی ابن نصیر در آمدن. و همچنان فتح قسطنطنیه را نیز در سر داشت. وقتی که نیروهای مسلمانان در اندلس رسیدن، اندلس را فتح کردن که ما در مورد فتح اندلس انشاءالله وقتی که در مورد طارق ابن زیاد بحث میکنیم آنجا صحبت میکنیم، چون فرمانده جنگ طارق ابن زیاد بود که اندلس را فتح کرد. اما ما فراموش نمیکنیم که قهرمان امروزی ما در فتح اندلس نقش اساسی و محوری را دارد، چون طارق ابن زیاد یکی از فرماندهان جنگی موسی ابن نصیر بود، یکی از شاگردان او بود، یکی از افراد خاص موسی ابن نصیر بود که موسی ابن نصیر خودش او را تربیت کرده بود و خودش او را رشد داده بود و بزرگ کرده بود. موسی ابن نصیر وقتی که در اروپا یا در اندلس یا در هسپانیای امروزی رسید، آنجا یک فکری به سرش آمد که باید قسطنطنیه از اروپا رفته فتح کرده شود. در مورد فتح قسطنطنیه و فضیلت فتح قسطنطنیه حدیث معروفی از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم است. هر فرمانده و هر قهرمان مسلمان میخواست که قسطنطنیه را فتح نموده شامل آن فضیلت شود. به هر حال ولید ابن عبدالملک خلیفه مسلمانان این اجازه را نداد، چون خوف این بود که لشکر اسلام ضایع نشوند. به هر حال این اجازه را نداد و بعدها قسطنطنیه نیز به تصرف مسلمانان و در قلمرو اسلام داخل شد. این مرد قهرمان واقعی اسلام که افریقا، مغرب، مراکش امروزی، تونس امروزی، لیبی امروزی، این کشورهای ناآرام و متزلزل و جنگ زده را رفته پرامن کرد، مستقر ساخت اوضاع را، برای مسلمانان آنجا، نو مسلمانان آنجا دین اسلام را آموخت. مردم وقتی که مسلمان شدن، همین کسایی که تا دیروز علیه مسلمانان سرکشی میکردن و تمرد میکردن، همین ها در لشکر موسی ابن نصیر داخل شدن و برای فتح اندلس و هسپانیا رفتن. در آخر هم وقتی که اندلس فتح شد، ولید ابن عبدالملک موسی ابن نصیر و طارق ابن زیاد را به دمشق خواست تا بیاید گزارش دهد از این فتوحات بزرگ اسلامی که تا قلب اروپا رسیده. در مسیر راه بودن، بعضیا میگویند که به دمشق رسیدن و بعضیا میگویند که در دمشق نرسیده بودند که ولید بن عبدالملک وفات کرد و بعد از ولید بن عبدالملک سلیمان بن عبدالملک خلیفه مسلمانان شد. سلیمان بن عبدالملک در مورد موسی ابن نصیر میگویند خوشبین نبود. علی کل حال چه مشکل اونجا بوده، به هر حال با او شکایت رسیده بود که از مال غنیمت، از مال بیت المال موسی ابن نصیر گویا اختلاس کرده باشد، در حالی که تمامی شواهد موسی ابن نصیر مطرح کرد که هیچ نوع اختلاس نکرده بوده. به هر حال موسی ابن نصیر این قهرمان ما را سلیمان ابن عبدالملک شکنجه کرد که چرا اختلاس کرده. موسی ابن نصیر وقتی که شکنجه میشد، شکنجهش من گونه میکرد که او را در آفتاب سوزان استاد میکرد. حالا مرد بالای 80 سال شده بود، بزرگ سال شده بود، او جوانی و قوت هم باقی نمانده بود. از شدت گرمی بیهوش میشد، ضعف میکرد. باز وقتی که بیهوش میشد پس دوباره بلند میکردن. اینجا قهرمان قبلی ما عمر بن عبدالعزیز یگانه کسی بود که سلیمان بن عبدالملک را منع میکرد که در مقابل این ابرمرد اسلام و این فرمانده نستوه اسلام نباید چنین ظلم متعدی صورت بگیرد. به هر حال سلیمان بن عبدالملک بعداً به این اشتباهی کرده بود که در حق قهرمان امروزی ما موسی ابن نصیر که را شکنجه کرده بود به ناحق متوجه شد، پشیمان شد و او همیشه میگفت سلیمان ابن عبدالملک که من از هیچ کارم چنان پشیمان نشدم که مثل که در مقابل شکنجه موسی ابن نصیر پشیمان شدم و خواست این ظلمی که در حق موسی ابن نصیر کرده بود این را جبران بکند. در سال 97 یا 99 هجری سلیمان ابن عبدالملک برای عمره یا برای حج حرکت کرد و موسی ابن نصیر را با خود گرفت تا در این سفر مبارک او را همراهی بکند و ظلم و شکنجه‌ای که در حق این قهرمان ما کرده بود او را از دلش بکشد.
این دو عازم سفر بودند در مسیر سفر حج. قهرمان امروز ما در سال 97 یا 99 هجری، موسی ابن نصیر، قهرمان بزرگی از قهرمانان اسلام، در مسیر راه که به سوی بیت الله حرام میرفتند، در این مسیر قبل از اینکه به مکه مکرمه برسند، قبل از اینکه مناسک حج را انجام بدهند، در مسیر راه دنیای فانی را وداع گفتند و یکی از ستارگان درخشان اسلام در آنجا غروب کرد. انا لله و انا الیه راجعون. امیدوار هستم که از زندگی نامه مختصر این ابرمرد تاریخ اسلام، موسی ابن نصیر، والی افریقیا، فاتح اندلس و اسپانیای امروزی، فاتح اروپا، استفاده کرده باشید. همه شما عزیزان را تا قسمت بعدی برنامه قهرمانان به الله یکتا و یگانه میسپارم. الله یار و مددگارتان. و السلام علیکم و رحمت الله.